رفقا سلام. با نزدیک شدن به فصل تابستان یکی از مهمترین مشکلاتی که ممکنه برای هر خودروی وجود بیاد جوش آوردن ماشین هستش. توی این ویدیو قراره دلایل جوش آوردن خودرو رو بررسی کنیم، علایمی که داره هم خدمتتون عرض کنیم و از طرفی راه‌های جلوگیری از این مشکل رو خدمتتون بیان کنم. از تا آخر ویدیو با من همراه باشید. خب دوستان، لازم اول بدونیم که از جوش آوردن ماشین یعنی چی. جوش آوردن یعنی دمای موتور از حد نرمال بالا بره و سیستم خنک کننده نتونه به موقع دماش رو بیاره پایین. آمپر میره بالا و ممکنه ماشین خاموشه یا حتی واشر سرسیلن بسوزه. دلایل جوش آوردن ماشین: اولا کم بودن مایع خنک کننده یا نشت تو سیستم خنک کننده. اگه آب در رادیاتور یا منبع انبساط کم باشه یا نشتی داشته باشی، موتور خیلی راحت داغ میکنه و همچنین ضد یخ علاوه بر جلوگیری از یخ زدگی، کم بودن اون باعث میشه که ماشین جوش بیاد. دومین دلیل اون خرابی ترموستات. وقتی موتور گرم میشه باید ترموستات مسیر آب رو به رادیاتور باز کنه. اگر گیر کنه دما سریعا بالا میره، اصطلاحا میگن ترموستات جام کرده. راجب ترموستات ویدیویی که من تو کانال گذاشتم رو حتما ببینید، لینکش این بالا میذارم براتون. سومین دلیل بالا اومدن دمای آب و جوش آوردن خرابی واتر پمپ هستش. پمپ آب وظیفه گردش آب رو داره. اگه خراب بشه یا تسمش در بره آب نمیچرخه و این گردش آب صورت نمیگیره و موتور جوش میاره. چهارمین دلیل کار نکردن فن یا خرابی رله های فن هستش. فن وقتی روشن نشه مخصوصا تو ترافیک خیلی زود ماشین داغ میکنه. ممکنه سیم کشی، رله ها، فیوز یا خود موتور فن خراب باشه. بعضی مواقع هم پروانه های فن ممکنه به سیم فن برخورد کنه و این خنک‌کاری لازم صورت نگیره. پنجمین دلیل اون گرفتگی یا رسوب در رادیاتور هستش. اگر مجاری رادیاتور گرفته باشه آب درست خنک نمیشه. این معمولا به خاطر رسوب، ضد یخ تقلبی یا عمر بالای رادیاتور پیش میاد. ششمین دلیل خرابی درب رادیاتور یا منبع انبساط هستش. درب رادیاتور یا منبع انبساط باید فشار خاصی رو نگه داره. اگه درب فشار رو نگه نداره آب زود بخار میشه و ماشین داغ میکنه. هفتمین دلیل استفاده از ضد یخ نامناسب یا در واقع استفاده نکردن از ضد یخ هستش. ببینید مایع خنک کننده باید از موادی تشکیل بشه که به درستی دمای آب موتور رو جلوگیری کنه از یخ زدن اون و همچنین جلوگیری کنه از جوش آوردن اون. ضد یخ فقط ضد یخ نیست، ضد جوش هم هست. در بعضی مواقع کیفیت نامناسب ضد یخ باعث میشه دمای آب بالا بره و جوش بیاره. همچنین اگر آب معمولی استفاده کنید آب معمولی زودتر جوش میاره و رسوب هم میسازه. ضد یخ درست دمای جوش رو بالا نگه میداره و در واقع دیرتر جوش میاره. نهمین دلیل اون مسدود بودن جلوی رادیاتور هستش. اگر جلو پنجره پر از خاک یا برگ باشه هوا به رادیاتور نمیرسه و خنک‌کاری ضعیف میشه. دهمین دلیل اون بار زیاد روی موتوره. مثلا تو سربالایی ها با کولر روشن با ماشین پر موتور فشار زیادی رو تحمل میکنه و دماش بالا میره. چون دور موتور و گشت آور موتور باید افزایش پیدا میکنه، همین بار سنگینی موتور باید قطعات داغ میشن و دمای مایع خنک کننده بالا میره و همین باعث میشه که خودرو جوش بیاره. 11مین دلیل اون هوا گرفتن سیستم خنک کننده هستش. اگر هوا داخل سیستم باشه مثل سد عمل میکنه و آب نمیچرخه. خب علائم جوش آوردن ماشین چیه؟ اولا که آمپر تا ته بالا میره و وارد منطقه قرمز میشه. دو، بخار از زیر کاپوت یا جلوی ماشین بلند میشه. در بعضی مواقع بوی شیر یا روغن سوخته به مشامتون میرسه. همچنین ماشین بد کار میکنه یا خاموش میشه یا
کاهش قدرت و توانش را شما احساس میکنید. در بعضی مواقع چراغ چک یا چراغ اخطار دما روشن میشه. همچنین ممکنه صدای غیر عادی فن به گوشتون برسه. زمانی که ماشین جوش میاره چیکار کنید؟ اولا اینکه سریع ماشین رو کنار بزنید و خاموشش نکنید تا فن بتونه کار کنه. دو اینکه کاپوت رو بالا بزنید تا گرما خارج بشه، ولی به منبع آب یا رادیاتور دست نزنید چون ممکنه آب جوش بپاشه و در رادیاتور باز نکنید. در ادامه باید صبر کنید تا موتور خنک بشه. بعد از خنک شدن آب رو چک کنید. اگر آب رادیاتور کم بود با آب یا ضد یخ مناسب پرش کنید و بعد از اون حتما ببرید پیش تعمیرکار تا بررسی دقیق‌تری انجام بده. نکته‌ای که میخوام خدمتتون عرض کنم، اگر به دلیل خرابی فنها و کار نکردن فنها آمپر بالا اومد، میتونید به صورت تدریجی آب روی رادیاتور بپاشید تا خنک بشه و با این کار دما پایین بیاد. خب چطور پیشگیری کنیم از جوش آوردن ماشین؟ اولا ما یک بار سطح آب و ضد یخ را چک کنید. دو اینکه ضد یخ رو هر سال عوض کنید و با نسبت درست استفاده کنید، یعنی 40 تا 50% ضد یخ و 50 تا 60% هم آب رادیاتور. و همچنین باید از ضد یخ استاندارد استفاده بشه. سومین کاری که باید کنید فنها رو بررسی و سرویس کنید و به سولفاته شدن رله های فن دقت کنید. همچنین رادیاتور رو هر 6 ماه یک بار بشورید و حتما هواگیری انجام بدید. یکی از کارهایی هم که میتونید کنید روغن موتور رو به موقع عوض کنید. ببینید روغن موتور علاوه بر روانکاری و جرم‌زدایی از خودرو، از موتور خودرو، حرارت اون رو هم جذب میکنه و باعث خنک شدن موتور میشه. همچنین درب رادیاتور همیشه چک کنید. درب رادیاتور یا در منبع انبساط رو چک کنید. بعضا به دلیل خرابی همین درب آب رادیاتور مایع خنک کننده کم شده و باعث جوش آوردن موتور میشه. واتر پمپ و ترموستات رو هم تست کنید. خب دوستان، ما دلایل و مسائلی که باعث میشه خودرو جوش بیاره در گرما رو خدمتتون عرض کردم. با نزدیک شدن به فصل تابستان و فصل گرما ازتون خواهش میکنم همین عوامل رو بررسی کنید و با خیال راحت خودرو رو در تابستون استفاده کنید. میدونید که سیستم خنککاری خودرو یکی از مهمترین سیستم هایی هستش که آسیب این سیستم باعث میشه که خودرو دچار مشکلاتی بشه و هزینه های سنگین و گزافی رو به عهده شما بذاره. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، برای دوستانتون بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.